فقط خبرها. آدریان دریای یک و ناخدای هندیش تحریم شدند. وزیر خارجه آمریکا میگوید نفتکش ایران با 2 میلیون بشک نفت عازم سوریه است. حمله شبانه طالبان به قندوز، درگیری شورشی ها با نیروهای امنیتی 4 کشته به جا گذاشت. درخواست پناهندگی قهرمان جودوی ایران از آلمان، سعید ملایی میگوید مجبورش کردند ببازد تا با حریف اسرائیلی روبرو نشود. و از سرزمین محافظه‌کاری تا پایگاه راستگرایان افراطی، چرا شرق آلمان اعتمادش را به احزاب سنتی از دست داده؟ سلام و عصر بخیر، خوش اومدید به یک بخش خبری زنده دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. وزارت دارایی آمریکا دیشب نفتکش ایرانی آدریان دریای یک و ناخدای هندیش را در فهرست تحریم‌های این وزارتخانه قرار داد. مایک پومپو وزیر خارجه آمریکا گفته اطلاعات موثقی به دست آورده که نشان می‌دهد این نفتکش با 2 میلیون بشکه نفت دیروز مسیرش را از ترکیه به سمت سوریه تغییر داده. جزئیات بیشتر در گزارش مینا جوشن. وزارت دارایی آمریکا اعلام کرده که نفتکش ایرانی آدریان دریای یک را به همراه ناخدای هندیش آکلش کومار در فهرست سیاه قرار داده. مقامات آمریکا ایران را متهم کردند که با فروش نفت به صورت قاچاقی به سوریه می‌خواهد بودجه به گفته آنها اقدامات شرورانه و ترویج تروریسم را تأمین کند. از جمله سیگال مندلکر معاون وزارت دارایی آمریکا در امور تروریسم که گفته هر کسی که به آدریان دریای یک خدمات بدهد در خطر تحریم قرار دارد. مایک پومپو وزیر خارجه آمریکا هم در توییتر نوشت محمد جواد ظریف به بریتانیا تضمین داده بود که نفتکش سپاه پاسداران گریس یک یا آدریان دریای یک به سوریه نخواهد رفت. ما اطلاعات موثقی داریم که این نفتکش به طرف بندر ترتوس در سوریه می رود. امیدوارم مسیرش را عوض کند. اعتماد به ظریف اشتباه بزرگی بود. نفتکش آدریان دریا را نیروی دریایی بریتانیا 13 تیر در آبهای جبل و طارق توقیف کرد، کاری که به تنش بین ایران و بریتانیا منجر شد. ایران هم البته تلافی کرد و کمی بعد نفتکش استینا ایمپروی بریتانیا را به اتهام تخلف از قوانین دریانوردی توقیف کرد. بریتانیا اما از همان اول می گفت که گریس یک را به دلیل تحریم‌های اتحادیه اروپا بر فروش نفت به سوریه توقیف کرده و به محض آنکه دولت ایران تضمین دهد این نفتکش به سوریه نمی رود، آزاد خواهد شد. 10 روز پیش بود که گریس یک با تغییر اسمش به آدریان دریایی یک توانست جبل و طارق را ترک کند به شرط آنکه نفت به سوریه نرود. علی ربیعی سخنگوی دولت ایران چند روز پیش از به فروش رفتن نفت آدریان دریای یک خبر داده بود، اما از مشتری آن نام نبرد. مقصد رو صاحب نفت مشخص میکنه. اون که نفت رو خریده مقصد رو مشخص میکنه، با ما هم چک نمیکنه. پس از انتشار خبرهایی از رفتن آدریان دریای یک به سمت بندر اسکندرون ترکیه، وزیر خارجه ترکیه گفت که این نفتکش به سمت لبنان می رود. اما لبنان هم اظهار بی اطلاعی کرده بود. بر اساس مختصات دریایی نفتکش به طرف آبهای مرزی لبنان میره. اما به این معنی نیست که به بندری در لبنان برسه. اما میخوام تأکید کنم که به ترکیه هم نمیاد. مقام های ایرانی هنوز درباره مقصد نفتکش و مشتری نفتی که حمل می کند اظهار نظری نکردند. مینا جوشغانی، بی بی سی. آقای جواد شعله‌سعدی، کارشناس حقوق تجارت بین‌الملل از پاریس با ماست. آقای شعله‌سعدی، خیلی خوش آمدید. به ما به لحاظ حقوقی بگید که آمریکا تا کجا می تونه پیش بره؟ حالا عملا ناخدای کشتی تحریم شده، چه قدم‌های بیشتری میتونه آمریکا برداره؟ خب روابط بین الملل و در واقع یک بخشی حتی از تجارت بین الملل تابع عرف هست و عرفی که سالیان سال هست که انجام میشه و اجرا میشه و توی این زمینه به هر حال دولت آمریکا و شخص آقای ترامپ نشون دادن که هیچ تعهدی به در واقع عرف بین الملل در زمینه روابطشون با کشورهای خارجی یا مسائل خارج از آمریکا ندارن و در نتیجه هر کاری که صلاح بدونن انجام میدن.
و از این بابت میتونن همچنان مشکلاتی رو برای این کشتی ایجاد بکنن. در عرف بین الملل این در واقع همچین چیزی که آمریکا بخواد کشتی رو توقیف بکنه در آبهای آزاد یا مانع تردد آزاد کشتی های یک کشور بشه سابقه چندانی نداره، ولی خب در عمل ما میتونیم متصور بشیم که آمریکا میتونه فشار بیاره به یکی از کشورهایی که در واقع این کشتی از آبهای ساحلیش ممکنه عبور بکنه، یا اینکه رأساً حتی خود آمریکا دست به کار بشه و بخواد این کشتی رو توقیف بکنه، که در این شرایط وضعیت بسیار سختی رو هم برای ایران و این کشتی ایجاد میکنه، هم شرایط نامشخصی رو از این به بعد برای حمل و نقل آزاد دریایی میتونیم متصور بشیم، و از این بابت همه کشورها میتونن زیان بکنن به دلیل اینکه در واقع این روابطی که ساخته شده و عرفی که ایجاد شده و همچنین قوانینی که سازمان ملل در واقع مقداری اونها رو تبیین کرده زیر سوال میره. و آیا ایران اصولا، اگر کوتاه بفرمایید که سوال بعدی دارم ازتون، ایران اگر این اتفاق بیفته امکان شکایت داره؟ چون فرمودین که عرف بین الملل این نیست که کشتی در شرایط آزاد در آبهای آزاد بتونه کسی اون رو متوقف کنه. بله، خب این در واقع قوانینی است که سازمان ملل تبیین کرده و عرفی هست که ایجاد شده، ولی خب در این حال ایران شکایتش رو به جایی نمیتونه ببره. در واقع نهایتاً میشه به سازمان ملل یا در واقع شورای امنیت سازمان ملل همچین شکایت هایی رو برد، که خب تو این زمین هم آمریکا دست بالا رو داره. آقای شورسادی، اگه به لحاظ اقتصادی نگاه بکنیم به شرایطی که این کشتی الان داره، سرگردان چندین روز هست که بر دریا، این به لحاظ اقتصادی برای ایران چه شرایطی رو پیش میاره؟ ببینید، بحث در واقع این وسط آبروی یک کشور در میون هست و من فکر نمی کنم شرط اقتصادی خیلی حاکم باشه روی این تصمیم گیری که سر این کشتی میشه، در حالی که ایران اصرار داره که خب نفتش رو فروخته و دیگه متعلق به ایران نیست و کشورهای دیگه از جمله آمریکا ادعا میکنن که همچنان نفت متعلق به آمریکاست و میخوان توقیفش بکنن، و در نتیجه ایران هر چه زودتر باید در واقع این نفت رو به هر شکلی که شده از تملک خودش خارج بکنه، یا اینکه برگردونه ایران و در واقع این کشتی رو و نفت و محمولش رو در ایران دریافت بکنه تا اینکه از گزند دولت آمریکا در کوتاه مدت لاقل سیف بشه. ممنونم ازتون. محمد جواد شورسعدی، کارشناس حقوق تجارت بین الملل از پاریس. محمد جواد آذری جهرومی، وزیر ارتباطات ایران، عکسی از خود در کنار ماهواره ناهید منتشر کرده و خطاب به دونالد ترامپ گفته صبح بخیر. دونالد ترامپ، رئیس جمهوری آمریکا، دیشب با انتشار تصویری بسیار واضح در حساب توییتری خود از آثار انفجار در پایگاه فضایی امام خمینی در سمنان نوشت که آمریکا در این حادثه دست نداشته و برای ایران در یافتن دلیل حادثه آرزوی موفقیت کرد، حرفی که از نظر بسیاری دو پهلو و کنایه‌آمیز تعبیر شده. ده‌ها هزار نفر در شهرهای مختلف بریتانیا در اعتراض به تصمیم دولت برای تعلیق یک ماهه پارلمان این کشور تظاهرات کردند. در لندن هم هزاران نفر از مخالفان خروج بی‌توافق بریتانیا از اتحادیه اروپا در خیابان روبروی دفتر کار نخست وزیر تجمع کردند و علیه بوریس جانسون شعار دادند. آقای جانسون میگوید هدفش گرفتن فرصت جلوگیری مجلس از برگزیت بدون توافق نیست، ولی منتقدان میگویند تصمیم او غیرقانونی است و بابت آن به دادگاه شکایت کردند. بوریس جانسون وعده داده بریتانیا تحت هر شرایطی در پایان ماه اکتبر، یعنی دو ماه دیگر، اتحادیه اروپا را ترک کند. از نیمه شب دیشب نبرد بین نیروهای امنیتی افغانستان و پیکارجویان طالبان در مرکز شهر قندوز آغاز شده. وزیران امور داخله و دفاع ساعتی پیش برای بررسی وضعیت به این ولایت در شمال شرقی افغانستان رفتند. یک کارمند بیمارستان مرکزی این ولایت به BBC گفته که تاکنون 4 کشته و 30 زخمی را به این بیمارستان منتقل کردند. خبرنگار ما نصیر نوا از کابل گزارش می‌دهد. قدرت نمایی نظامیان افغان با طالبان در شهر قندوز. درگیری از نیمه های دیشب آغاز شد. طرف های درگیر با پخش نوارهای تصویری ادعا می کنند در این جنگ دست بالا دارند. ماشاءالله زنده باد. ماشاءالله ماشاءالله. این تصویری که از سوی طالبان منتشر شده نشان می دهد که شماری از نظامیان افغان بی هیچ مقاومتی سلاحشان را بر زمین می گذارند، که انتقادهایی را هم در پی داشته. در برابر دولت افغانستان تصاویری نشر کرده که نشان از عقب راندن طالبان دارد.
قوای اضافی از مرکز آمده میره. در اینجا دشمن بسیار تلفات زیادی داره، تعبیر تشویش نیست. کور هستین، کر هستین، نمیبینین، نمیشنوین، هر روز در رسانه. به نظر میرسد حمله به قندوز دولت افغانستان را دست و پاچه و عصبانی کرده. هرچند به باور دولت این وضعیت گذراست. خیلی محتاطانه اگر ما پیش میریم، فقط یگانه هدف مایی است که بر مردم عام و بیگناه مردم شریف قندوز تلفات وارد نشه. مسئولان بیمارستان قندوز از انتقال ده ها زخمی خبر داده، بیشتر هم غیر نظامیان. بسم الله الرحمن الرحیم. جنگجویان طالب در حالی به قندوز حمله کردند که نهمین دور گفتگو برای صلح بین رهبران این گروه و نمایندگان آمریکا وارد دهمین روز شده. گفتگوهایی که با اوجگیری آن میدان نبرد هم گرم می شود. روز گذشته طالبان در همسایگی قندوز به ولسوالی چاه آب ولایت تخار حمله کرده و کنترل بخش هایی از این ولسوالی را به دست گرفتند. این اولین بار نیست که گروه طالبان برای تصرف قندوز وارد جنگ می شوند. ولایت استراتژیکی که دو بار به دست این گروه سقوط کرده. بیشترین تلفات و خسارات را غیر نظامیان متقبل شدند. نسرین نوا، بی بی سی، کابل. گزارش شده سعید مولایی جودوکای ایرانی از آلمان تقاضای پناهندگی کرده. رئیس فدراسیون بین‌المللی جودو به یک روزنامه ژاپنی گفته آقای مولایی در المپیک 2020 توکیو به جای ایران زیر پرچم تیم پناهجویان مسابقه خواهد داد. بسیاری معتقدند بعضی شکست‌های سعید مولایی در مسابقات مختلف عمدی و برای روبرو نشدن با ورزشکاران اسرائیلی بوده. پوریا ژافره گزارش می‌دهد. حدود 8 ماه پیش، 21 بهمن 1397، مسابقه‌های جایزه بزرگ پاریس، یک چهارم نهایی دسته زیر 81 کیلوگرم مردان، سعید مولایی از ایران مقابل موسایف از روسیه. به نظر می‌آید در این مبارزه مسئله‌ای درست نیست. چهره جودوکای ایرانی او را آماده رزم نشان نمی‌دهد. در صورتی که تا اینجای کار سعید مولایی که چند ماه قبل از این مسابقه ها قهرمان جهان شد، حریفان را یکی بعد از دیگری با قدرت از پیش روی برداشت. ماجرا وقتی جالب تر می شود که متوجه می شویم در صورت پیروزی ورزشکار ایرانی در نیمه نهایی باید با ساگی موکی از اسرائیل روبرو شود. خلاصه مسابقه همانطور که با گریه مولایی شروع شده بود با گریه و باخت او به پایان میرسد. ولی در واقع این اپیزود سوم یک سریال شکست 5 قسمتی است. قبل از پاریس در چین و ابوظبی هم باخت‌های مولایی باعث شده بود با حریف اسرائیلی این وضع روبرو نشود. هفته پیش هم در مسابقه‌های قهرمانی جهان توکیو سعید مولایی هم در نیمه نهایی باخت و هم در مسابقه رده‌بندی، در حالی که ساگی موکی اسرائیلی طلای دسته زیر 81 کیلو را گرفت و بالاتر از بقیه روی سکو ایستاد. به نظر می رسد قسمت پنجم این سریال قسمت آخرش هم باشد. احتمالاً کاسه صبر فدراسیون جهانی جودو بابت باخت‌هایی که به تصور آنها از پیش تعیین شده است لبریز شده و این آخرین باری است که این ورزشکار را زیر پرچم ایران در مسابقه ها می بینیم. پوریا ژافره، بی بی سی. مهدی رستم‌پور روزنامه‌نگار ورزشی از کوپنهاگ دانمارک با ماست. آقای رستم‌پور، آیا شما اطلاعات جدیدتری در مورد وضعیت آقای مولایی دارین؟ همه اونچه که در ژاپن رخ داده رو آقای زارعیان مربی اعزامی تیم ملی در اختیار خبرگزاری‌ها گذاشته. اینکه سعید مولایی با اسکورت مامورین پلیس از هتل خارج شده و هتلش رو تغییر داده و پاسپورت او رو هم به همین ترتیب از مربی تیم اعزامی گرفتن، چون گویا نمی‌خواست تحویل بده، و از اونجا به جای بازگشت به ایران راهی آلمان شده و از قرائن پیداست که فعلا قصد بازگشت هم نداره و طبیعتا نمیخواد بازی‌های المپیک رو از دست بده. در طرف مقابل واکنش‌هایی هم که در ایران داره رخ میده به نحوی نیست که مولایی رو بخوان ترغیب کنن برگرده، چون به طور مثال در خبرگزاری فارس یا باشگاه خبرنگاران جوان اشاره کردن که او به صهیونیست‌ها متصل شده و این پرسش بزرگیه، چطور اون سه تا مسابقه ای که در پاریس و ابوظبی و چین با حریف اسرائیلی مسابقه نداد، اسوه مقاومت بود، نمیدونم حامی مردم مظلوم فلسطین بود، الان یک شبه شد صهیونیست. خب این واکنش ها سایر ورزشکارا رو هم نگران میکنه. طبیعتا سعید مولایی نمیخواست مثل بریمانلو دیگر جودوکاری که به این رقابت ها اعزام نشد و خداحافظی کرد، سعید نمیخواست خداحافظی کنه و
دوست داشت در رقابت‌های المپیک مبارزه کنه. به نظر هم میرسه که این شیوه مسابقه ندادن ورزشکاران ایرانی مقابل اسرائیل داره برای ورزش ایران هرچه که میگذره هزینه هاش بیشتر میشه. همین امروز رقابت‌های جهانی جودو در همین توکیو که سعید ملایون اتفاق براش افتاد، در دسته فوق سنگین کرپالک از جمهوری چک قهرمان شد با اقتدار. همین کرپالک در برابر جواد محجوب ایپون شده بود. جواد محجوب کیه؟ همون قهرمانی که به المپیک 2012 لندن نفرستادنش چون حریف اسرائیلی داشت. و این شرایط فقط داره به ورزش ایران لطمه میزنه. صرفا اسرائیل نیست که صاحب مدال میشه اینجا، به خاطر سعید بلژیک هم فینالیست شد، گرجستان هم مدال گرفت و نصیب ایران فقط چشمای گریان سعید مولایی بود و برنگشتن بود به ایران و سرمایه سوزی از دست دادن چهره های نخبه ورزشی که به این شکل در کشورهای مختلف دنیا پراکنده میشن. و دلیلش چیه؟ صرفا دخالت سیاسی بی‌معنا و بی‌فایده برای ورزش کشور که امیدواریم به خاطر بقیه ورزشکارا هر چه سریع‌تر این قانون، واقعا این خط قرمز مبهم که به قول رسول خادم جز ضرر برای ورزش کشور هیچ دستاوردی نداشته، هر چه زودتر به پایان برسه. ولی آیا نشانه‌ای هم وجود داره که چنین رویکردی تغییر پیدا بکنه؟ متاسفانه به هیچ وجه. همونطور که بالا اشاره به رسول خادم شد، کسی نمیتونه بگه رسول خادم دلسوز ورزش ایران نیست، ولی چه اتفاقی براش افتاد؟ وقتی که پای ورزشکارا ایستاد و گفت ما دیگه نمیخوایم بریم گواهی پزشکی دروغین تهیه کنیم، نمیخوایم خودمون رو به مصونیت بزنیم، اگر قرار به باید به بازی لطفاً مسئولین کشور بیان جلوی ورزشکارا، فقط ورزشکارا قربانی نشن، پیامدش فقط این بود که رسول خادم از ریاست فدراسیون کشتی کنار گذاشته شد. همین سرنوشتیه که برای سعید مولایی هم رقم خورده، برای مبین کهرازه در بوکس، پیشتر برای محمد رشنونژاد و وحید سرلک در جلو. ورزشکاران بسیار زیادی هستند که به این خاطر در واقع از ایران مجبور شدن برن، اما اون مسئولینی که این تصمیم میگیرن سر پستای خودشون هستن، مصاحبه هم میکنن. آقای سلطانیفر وزیر ورزش گفته که دخالت سیاسی کرده فدراسیون جهانی جودو. فدراسیون جهانی جودو وظیفه‌شو انجام داده، از ورزشکارش محافظت کرده مطابق قوانین، کاری که شما انجام نمیدین و از سرمایه‌های کشورمون محافظت نمی‌کنین. اونا به وظیفه‌شون انجام دادن. کسی که داره فعالیت سیاسی می‌کنه در واقع شما هستین که بدون سابقه ورزشی مسئولیت‌های مهم ورزشی کشور رو در اختیار دارید و از نخبگانی مثل سعید مولایی نمی‌تونید محافظت کنید. ممنونم ازتون. مهدی رستم‌پور، روزنامه‌نگار ورزشی. اما از مردم در تلگرام بی بی سی فارسی نظرشون رو درباره ماجرای سعید مولایی و تأثیر رویه مسابقه ندادن با حریفان اسرائیلی بر ورزش ملی ایران پرسیدیم. این منتخبی از نظرات شماست. من فکر می‌کنم که این قدم سعید مولایی یه قدم خیلی مهم تو مبارزه علیه این تبعیض‌هاست، به خاطر اینکه یه قهرمان تا کی میتونه تحمل کنه؟ و خوشبختانه هم از نظر تکنیکی و هم تو رنکینگ جهانی فوق‌العاده کارش درسته و این کارش باعث میشه که ورزشکارهای دیگه هم امیدوار بشن به اینکه بتونن یه روزی به اون چیزی که لیاقتشو دارن دست پیدا کنن. پناهنده شدن یه قهرمان جدید نشون از این داره که این کشور جای خوبی برای قهرمانای ورزش نیست. یعنی اینها جایگاه مناسب اجتماعی و اقتصادی ندارن، آینده روشنی برای خودشون متصور نیستن، میرن بلکه بتونن از لحاظ حرفه‌ای موفق‌تر بشن، از لحاظ اقتصادی موفق‌تر باشن، از لحاظ اجتماعی موفق‌تر باشن. اینکه ایران اومده یک کار متفاوت از همه دنیا انجام بده و با حریف اسرائیلی اجازه نمیده ورزشکاراش روبرو بشن، دقیقاً در راستای همون حرکات غیر متعارفیه که در واقع تکرویه از جانب ایران و باعث انزوای بیشتر ما تو دنیا شده و خواهد شد. قطعا کار اشتباهیه مسابقه ندادن، قاطی کردن سیاست و ورزش. دقیقا مثل جریان استادیوم رفتن خانم ما با افزایش فشارهای بین‌المللی که داره به ایران میاد، ناچارن که این قضیه رو یک جوری رفع و رجوش کنن و سر سامونش بدن و این رفع میشه شاید در آینده حالا نزدیک یا دور، فقط متاسفانه ضربش و تعداد خیلی زیادی از ورزشکارا استعدادهای ورزشی ایران خوردن، ضربش ورزش ایران خورده برای رتبه پایینش توی المپیک، تو مسابقات جهانی.
و چند سال دیگه میشینیم و مثل خیلی از بدیهیات دیگه احتمالاً تأسف میخوریم و شاید یه خنده تلخ. صدای تعدادی از مخاطبان بی بی سی فارسی بود. اما تیم ملی بسکتبال ایران در اولین بازی خود در جام جهانی بسکتبال در چین به پورتوریکو باخت. ایران در حالی که در مقاطعی از مسابقه 18 امتیاز از حریف خود جلو بود، در نهایت 83 به 81 شکست خورد. اشتباه‌های پی در پی و پرتاب‌های 3 امتیازی بازیکنان پورتوریکو باعث شد ایران نتیجه این بازی را واگذار کند. تیم ملی بسکتبال ایران در جام جهانی چین با اسپانیا، تونس و پورتوریکو همگروه است. ایران در دومین بازی خود دوشنبه با تونس بازی می‌کند. رضا طاهری خبرنگار ورزشی و کارشناس بسکتبال از گوانجو چین با ماست. آقای طاهری، به نظر می‌رسید ایران 40 ثانیه فقط با بزرگترین برد تاریخ ورزش بسکتبال خودش فاصله داشت. چه شد که به ناگهان این پیروزی از دست بازیکنان بسکتبال تیم ملی ایران پرید؟ آقای نوریان، چه تصحیح میکنم، 46 ثانیه. ما در 46 ثانیه بازی رو که برده بودیم واگذار کردیم. همونطور که شما اشاره کردید، اشتباهات فراوانی داشتیم. ما یک شروع هیجان انگیز داشتیم، یک بازی خوب امیدوارانه رو نمایش دادیم، اما متاسفانه یک پایان غم انگیز برای بسکتبال ما رقم خورد. من میتونم بگم که پرس دفاعی که من در گذشته قبلی هم کوتاه اشاره کردم، پرس دفاعی که تیم پورتوریکو در کوارتر 4، در شروع کوارتر 4 ارائه داد و شروع به انجامش کرد در زمین مسابقه، باعث شد که تیم ما در حقیقت فلج بشه و شروع بکنه به اشتباهات مکرر. و متاسفانه آن چیزی که مشهود بود از سوی کادر رهبری تیم بسکتبال ما، از بیرون زمین هیچ تصمیم مشخصی در این باره گرفته نشد و این ادامه پیدا کرد تا زمانی که پورتوریکو از 14 امتیاز به 2 امتیازی ما رسید، 4 امتیازی ما رسید و اونجا بود که دیگه هیچ کاری از دست کسی بر نیومد و نهایتاً بازی با یک پایان غم‌انگیز برای بچه‌های زحمتکش ایرانی رقم خورد. و آقای طاهری، میدونم که شما در استودیو هستین، اونجا دارین استادیوم هستین و میبینید بازی بعدی رو که قرار ایران برگزار بکنه مقابل همبازی‌هاش تونس و اسپانیا است. شما بازی اونها رو هم فکر می‌کنم دیده باشید. بازی بعدی رو، یعنی رقبای ایران رو چطور می‌بینید؟ بله، الان کوارتر آخر بازی اسپانیا و تونس داره انجام میشه. تونس یک نمایش غیر قابل باور در نیمه اول مقابل اسپانیا را داد، به طوری که تونس در کوارتر اول از اسپانیا پیش بود. در حقیقت ببینید، این تورنمنت جهانی یک تورنمنت غیر قابل پیش بینیه. هیچ تیمی در حاشیه امنیت نیست و همه چیز ممکنه اتفاق بیفته. اما بر طبق روال طبیعی، آنچه که در ورزش قابل پیش بینی هست این هست که ایران از شانس بهتری در مقابل تونس در روز دوشنبه برخورداره. ما اگر بتونیم تونس رو ببریم، با یک امید بیشتری میتونیم در روز پایان مسابقات مقدماتی این گروه سی مقابل اسپانیا، یکی از مدعیان قهرمانی این دو از مسابقات، قرار بگیریم. وگرنه باخت ما در مقابل تونس در حقیقت ما رو به 16 تیم پایین جدول میفرسته. امیدواریم که بچه‌ها بتونن با یک ریکاوری خوب به بازی با تونس در روز دوشنبه برسن. ممنونم ازتون آقای طاهری. رضا طاهری خبرنگار ورزشی با ما. مهدی شادمانی خبرنگار ورزشی پس از 3 سال مبارزه با سرطان در 37 سالگی درگذشت. آقای شادمانی در این مدت از تجربه زندگی خود با سرطان و مراحل درمانش در شبکه‌های اجتماعی می‌نوشت. او سابقه کار در نشریاتی مثل همشهری جوان، دنیای ورزش و جهان فوتبال را داشت. تقریبا 30 سال بعد از فرو ریختن دیوار برلین، هنوز هم تفاوت‌های سیاسی ملموسی میان آلمان شرقی و آلمان غربی قدیم وجود دارد. حزب راستگرای آلترناتیو برای آلمان یا AfD در آلمان شرقی محبوبه و ممکنه در 2 انتخابات محلی بیشترین رأی رو به دست بیاره. جنی هیل خبرنگار BBC به گورلیتس در ایالت ساکسونی رفته تا بفهمه دلیل این محبوبیت چیه. Angela Merkel promised them stability. آنگلا مرکل به آنها وعده ثبات و قدرت داد. اینجا در آلمان شرقی قدیم مردم دیگر به او اعتماد ندارند. راستگرایان افراطی اینجا را که قبلا سرزمین محافظه‌کاران بوده از آن خود کردند. حزب AfD وعده امنیت می‌دهد و هراس پخش می‌کند.
من از اینکه خارجی‌ها دارن سرزمین پدریمون رو تصرف می‌کنن حالم به هم می‌خوره. دوست ندارم مسلمان تو کشورم باشه. اینجا مشکل خاصی نداریم ولی توی تلویزیون می‌بینیم. نمی‌خوایم وضعمون مثل آلمان غربی بشه که پلیس جرأت نداره بعضی جاها بره. ما همچین چیزی رو اینجا نمی‌خوایم. محبوب گردشگران با معماری مشهور گورلیتس 30 سال پیش پشت دیوار آهنین بود. شهر بازسازی شده و کشور دوباره متحد. ولی هنوز بعضی ها فکر میکنن جا ماندند. آیفته فقط مشکل اینجا نیست، بلکه مشکل کل شرقه. دلایل زیادی هم داره. خیلی ها در سال 1989 تغییرات شدیدی رو تجربه کردن. و الان هم با دیجیتالی شدن و توقف تولید زغال سنگ داره دوباره اتفاق میفته. خیلی ها از این تغییرات نگرانن. وضعیت حزب بزرگ و قدیمی آلمان شکننده است. نه راست میانه و نه چپ میانه نتوانستن کسانی مثل هایکو را که زمان فرو ریختن دیوار برلین جوان بودند جلب کنند. سالها مردم را فریب میدادن. قبل از انتخابات وعده میدن. فقط حقوق خودشونه که همیشه بهتر میشه. نمیدونم این همه پول برای خارجی‌ها از کجا میاد. میشد اینها رو خرج مدارس و خانه سالمندان کنن. ولی این اتفاق نمیفته. همه چیز خیلی آروم به نظر میاد. ولی پشت این ظاهر آروم اختلافات شدیدی وجود داره و آنگلا مرکل اوضاع رو با دقت زیر نظر داره. عملکرد قوی آفده میتونه فشار زیادی به دولتش بیاره ولی داستان عمیق‌تر از این حرف هست. مسئله یک مبارزه ملی برای تعریف ارزش‌های آلمان مدرنه. کباب کردن برای پیروزی، محافظه‌کاران شرقی خانم مرکل. ولی وقتی از نخست وزیر منطقه درباره برنامه‌اش برای شکست آفده پرسیدم، ترجیح میداد در این باره صحبت نکند. کی سوسیس میخواد؟ آفده برای بسیاری از آلمانی‌ها همچنان یک گزینه ناخوشایند است، ولی دارد به سرعت به بخش ثابت از سیاست آلمان تبدیل می‌شود. جنی هیل، BBC نیوز، گرلیتس. به پایان این بخش خبری رسیدیم. ممنون از همراهیتون. تا دقایقی دیگه با خلاصه خبرها باشم.